هیبت و برم سمت معرکه حسن شده آزم کیف شیری از قبیله بنی هاشم رنگاشون پریده مثل هم دیگن جوری حمله میبره همه میگن حیرت و برم قدرت و برم زور بازوی اعلا حضرت و برم سنت و برم شوکت و برم قبر اون زن چند دست جرأت و برم علی وطن زده قلب میدون با تمام هنر زده قلب میدون با تمام هنر علی میگه ای بلا به نازم پسر تعجب نداره ترس جنگیدنش پسر خون ندارد چون نشان از پدر حق داره یه لشکری فراریشه دشمن گیر ضربه های کاریشه سخته با حسن خدای جنگیدن منو ببین طوری ناغر رو زده همه میگن حمله رو برم ضربه رو برم خنده رو لبهای مادر رو برم دلبر رو برم سرور رو برم سربند سر ابن الحیله رو برم علی وطن ای حسن قلب میدون کودتا میکنه حسن قلب میدون کودتا میکنه با قدرتش کوه جا به جا میکنه به قدری زبر دسته به شیر جمل علی ذوالفقارش رو عطا میکنه